آیا می‌دانید شیاطین، نیروهای تاریک یا نیروهایی که شاید نام ارواح خبیث رو بر اونها بگذارید از کدام راه‌ها وارد زندگیتون میشن؟ اگر مشتاق هستید این رو بدانید حتما با من در ادامه همراه باشید و تا انتهای این برنامه رو دنبال بکنید. شاید این برنامه به قسمت‌های دیگری هم برسه، ولی فعلا اولین قسمت اون رو شروع میکنیم. این برنامه به شدت توصیه میشه برای عزیزانی که در زندگیشون مشکلات دارن و بستگی ها اتفاق افتاده و اینها. با من در ادامه همراه باشید تا مقدار این راه ها رو با هم بررسی بکنیم و براتون روشنگری بکنم. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان همراهان کانال، امیدوارم در هر کجایی که هستید به دور از کژی و کاستی باشید، همراه با تندرستی. عزیزان و گرامیان، در زندگیتون من همیشه بهتون توصیه کردم اگر میخواید به نور بالای الهی دست پیدا بکنید، رحمت الهی شاملتون بشه، خداوند و کائنات نظر خوبی بهتون داشته باشه، به پدر و مادرتون، به بزرگترها خدمت بکنید و این رو هیچ موقع فراموش نکنید. این رو سرلوحه زندگی خودتون و همچنین کوچکترهاتون بکنید. متاسفانه در این سالهایی که بنده لااقل در علوم غریبه پا گذاشتم و تحقیق میکنم، حالا یه سری امور رو انجام دادم، به این مسئله برخوردم و 100% شما هم برخوردید. زندگیتون دوچار چالش ها شده، دوچار گرفتگی ها شده، دوچار به اصطلاح کار رو میبرید تا دقیقه 90 گیر میکنه، میرید در سر کاری، کار ادامه پیدا نمیکنه، وارد یک رابطه ازدواجی میشید، رابطه بدون دلیل به هم میریزه، به هر دلیل تو خونتون بی دلیل دعوا میشه. اصلا خیلی از مسائل بد و خیلی از مسائلی که شاید خیلی ها اصلا حتی من این رو دیدم افسرده میشن، شاید بدتر از افسردگی هم براشون پیش میاد. واقعا علت اینها چیه و اینکه خیلی ها به این درگاه ها میرسن چرا اینجوری میشه؟ جدای از مباحثی که در هر اجتماعی پیش میاد و خب مطمئناً چیزهایی مثل کار یا مثلا ثروت در یک به اصطلاح مملکت، در یک کشور، تقسیم ثروت، اندازه کار و این مسائل، به جز این که شما بخواید این آمارها رو برید حالا نگاه بکنید، شما در همون کشور میبینید یک عده‌ای هستن دارن بهتر از شما زندگی میکنن، ولی نه سطح سواد شما رو دارن و شما هم یک آدمی نیستید که بلند پرواز باشید. سعی کردید در هر راهی که میشه پا بگذارید و خودتون رو گلومیتون رو از اون آب بکشید، اما نمیشه، واقعا نشده. یا مثلا یک خانم بسیار زیبایی هستید ولی میبینید از شما بر فرض مثال یک آدمی با درجه پایینتر از هر لحاظی مثلا خواستگارهای زیادی داره یا اینها، ولی شما به هر دلیلی کسی دنبالتون نمیاد، یا اگر کسی هم دنبالتون بیاد سریع شما رو ترک میکنه. واقعا برای خودتون هم جای سوال شاید باشه، یا به هر دلیلیش ممکنه مراجعت بکنید یا مراجعه بکنید خیلی جاها، مثلا مثل فالگیرها یا کسانی که حالا به قول قدیمی ها و اگرچه اشتباه است دیدن سرکتاب و اینها، و بررسی بخواید بکنید که چرا من اینجوری شدم، چرا این علت ها در زندگی من، این دلیل این مسائل چیه، این علتش چیه که من مثلا در زندگیم گرفت و گیر مالی پیدا میکنم بی دلیل، یا مثلا گرفت و گیر احساسی پیدا میکنم بی دلیل و اشکال در کارتون و این مسائل. واقعیتش این هست که من قبلا در یکی از برنامه‌ها، و البته 2 برنامه، یک برنامه در برنامه چسبک ماورایی و یک برنامه هم در برنامه الافاریت، مقداری از این مسائل رو برای شما صحبت کردم که این 2 تا برنامه رو من به اصطلاح برای شما میگم در انتهای همین برنامه بگذارن که بتونید اونها رو هم ببینید و این برنامه و برنامه‌های دیگر رو تعمیم بدید و یک دانش خوبی بتونید پیدا بکنید. اما در اصل جدای از این که خب یک مملکت ممکنه چه اتفاقاتی درش بیفته برای کار، برای حالا
اعصاب خوردی یک عده یا مثلا سن ازدواج بره بالا و اینها، یک سری چیزها هم در هر جامعه ممکن اتفاق بیفته که ربطی داره به عالم ماوراء الطبیعه یا همین علوم غریبه و موجوداتی که در اونجا هست. واقعیت همینه دوستان. یعنی شما میبینید مثلا بر فرض مثال در خونه شما یک سری نیرو و یک سری انرژی ورود کردند که به هر دلیلی این انرژی ها برخلاف اصطلاحاً صعود انرژی شما برای بلوغ و برای رشد، اینها دارن انرژی شما رو میگیرن و نه تنها شما رو خسته میکنن، نه تنها شما رو انرژیتون رو میخورن و انرژی محدود میشه. چون میدونید که انسان هرچی بخواد بلوغش بیشتر بشه و رشدش بیشتر بشه باید سطح انرژیش افزایش پیدا بکنه و هرچی این سطح انرژی قدرتمندتر بشه شما نهایتاً به یک بر فرض مثال بلوغ و رشد بیشتری دست پیدا میکنه. اگر مثلا 10 نفر رو اینجا بگذارید، این 10 نفر از بین آدم 1 تا آدم 10 مثلا بر فرض مثال بخواید نگاه بکنید، آدم‌هایی در این سطح بلوغشون چه از نظر احساسی، چه از نظر مالی، چه از هر نظری قدرتمندتر هستن که از نظر انرژی سطحشون بالاتر باشه و آپگرید شده باشن. این انرژی ها وقتی وارد زندگی شما میشن ناخواسته، یعنی شما که نمیخواید، ناخواسته میشه برای شما. حالا بعضی موقع خودتون رو مسبب میشین که وارد میشن، ولی شما به هر دلیل نمیخواید خودتون رو بدبخت بکنید. اینا وقتی وارد میشن انرژی شما که داره به سمت مثبت حرکت میکنه این رو هولش میدن برای کاهش. چجوری کاهش میدن؟ با خوردن انرژی، با این گرفتن انرژی. شما این انرژی رو باید تبدیل بکنید به یک صورت دیگری از انرژی برای پیشرفت در کارهاتون، اما اونها این رو میان میگیرن و این انرژی رو هی کم میکنن. شما دارید انرژی تولید میکنه، شما دارید سعی میکنید با بالا بردن سطح انرژیتون پیشرفت بکنید، بلوغ پیدا بکنید، اما اینها رو هی هول میدن این انرژی رو به سمت عقب، یعنی میخورن این انرژی رو و میگیرن و شما هر چه دست و پا بزنید متاسفانه به جای نمیرسید و نهایتاً با کمبود انرژی شما بیماری میگیرید، با کمبود انرژی افسردگی میگیرید، با کمبود انرژی حتی ممکنه خدای نکرده که این راه بسیار بسیار غلطه، اما من متاسفانه این رو دیدم، حتی ممکنه طرف به خودکشی برسه و دعوا کردن برسه. خود همین دعوا کردن هم در ادامه میگم که چه کار میکنه ناخواسته وقتی دعوا میکنه، چه اتفاقی در خونه پیش میاد. این خیلی مهمه. پس اینها رو وقتی شما به اصطلاح در خونه شما این موجودات پا میگذارن، یک سری اشکالات رو پیش میارن که شما ناخواسته دارید هی به عقب بر میگردید و از نقطه صفر دارید به منفی هی میرید، یعنی افسردگی میگیرید، بیماری میگیرید، حتی مثلا دعوا و جار و جنجال از بعضی موقع حتی ممکنه به خودکشی برسه. خب قبل از این که این 2-3 مورد مهم رو من بهتون بگم، اگر میبینید عزیزان این کانال برای شما کانالی است که حالا مفید بوده یا مؤثر بوده، حالا اگر یک کلمه حتی براتون آموزه داشته، زحمت بکشید برای اینکه همین کانال رو حمایت بکنید، هم از این کانال اون اصطلاحاً بالانس انرژیتون یه داده گرفتی برای شما باشه و گرچه وظیفه ما برای کسی نمیدونیم، ولی خب عزیزان حمایت بکنید، 2 کامنت حداقل انگلیسی برای ما بگذارید و عزیزانی که بعد از گذاشتن 2 کامنت حتما این گزینه لایک رو بزنن یا پسندیدن، اینها بسیار به کانال کمک میکنه. گرچه هزینه‌ای برای شما نداره، یه لمس کوچولو هست، اما بسیار به کانال کمک میکنه. از طریق الگوریتم یوتیوب این کانال به دیگر عزیزانی هم که این مسائل رو نیاز دارن و سردرگم هستن نشون داده بشه و عزیزانی هم که عضو کانال نشدن خوشحال میشیم که عضو کانال بشن. حتما این به اصطلاح گزینه سابسکرایب یا عضو شدن رو بزنید و حتما زنگوله رو بزنید بغل دسته گزینه عضو شدن. عزیزانی هم که میتونن از طریق گزینه سوپر تانکس به کانال کمک بکنن. سپاسگزارم از عزیزانی مثل سلطان، تاها و بقیه عزیزانی که همیشه به کانال لطف دارن و کانال رو با حمایت‌های مالیشون هر چند اندک به سمت جلو اصطلاحاً کمک میکنن که بره. خب اولین چیزی که
من بگذارید قبل از این که اولین رخداد رو بگم، مسئله این دعوا رو بهتون بگم عزیزان. وقتی انسان دعوا میکنه شما در دعوا میبایست سطح انرژیتون تغییر بکنه. ناگهان این برآشفتگی، ناگهان تغییرات هورمونی در بین شما و اون فرد حالا پیش میاد در بدن شما، برای اینکه بتونید اون برانگیختگی رو داشته باشید، یک جابجایی و سطح انرژی سریع در شما اتفاق میفته، جابجایی انرژی، و اون انرژی یک آن به یک حالت جهش، یک اسپارک مبدل میشه و در اون لحظه هست که اون موجود که به هدف خودش رسیده، چگونه به هدف خودش رسیده؟ با همین کار شما رو عصبانی کرده و یک چالش براتون، یک شانتاژ درست کرده و همونجاست که باعث میشه انرژی شما به یک سطح خوشمزه برسه، براش یک چلو کباب بشه و بیاد این رو قشنگ از شما بخوره و این بازی برای این موجود دو سر برده و برای شما دو سر باخت. این یکی از مهمترین مسائلی است که در زندگی های شما پیش میاد. افسردگی هم به همین صورت. وقتی شما افسرده میشید عزیزان، حاله های اصطلاحاً محافظ شما بسیار بسیار ضعیف میشه. من بارها در مورد این مسئله صحبت کردم، گفتم اگر میخواد که در طبیعت هم همینه، درختی سریعتر آلوده میشه، درختی سریعتر اصطلاحاً کرم و انگل و اینها بهش میچسبه که این درخت مریض شده باشه، این درخت دیگه اون شادابی و انرژی خاص خودش رو نداره و انگل بهش سریعتر میره میچسبه و اون درخت‌ها رو سریعتر پیدا میکنن. و شما نگاه بکنید درختی که به این مریضی کوچیک مبتلا میشه، همه انگل‌ها هجوم میکنن به سمت اون. انسان هم به همین صورته. من چرا میگم، بارها گفتم، از گریه کردن نه، حالا بعضی موقع واقعا دل انسان میگیره و نیاز داره، این گریه چیز بدی نیست، اما اینکه 24 ساعت گریه کنی، تو سرت بزنی وای نمیدونم این وای اون، متاسفانه در این روزها ما کم نداریم این مسائل رو. یه مقداری پرهیز بکنید، یه مقداری به فکر خودتون باشید، نگذارید با گریه کردن شما انرژیش رو چیزای دیگه استفاده بکنه، کسای دیگه استفاده بکنه. این رو سربسته دارم میگم، حواستون جمع باشه، به فکر خودتون باشید عزیزان. گریه کردن یکی از بدترین کارهایی است که میتونه سطح انرژی و دیوار حفاظ انرژی شما رو از بین ببره. تا میتونید شاد باشید، بخندید، بگید، حتی اگر حالتون خوب نیست، با نگاه کردن یه چیز شادی آور، خنده آور، مثلا با خودتون بی خود بخندید، باعث میشه که حصار محافظ شما، یعنی همون دیواره حاله های شما، قدرتمندتر بشه و این زنجیرهایی که دور بر شما اصطلاحاً زنجیر، نه زنجیر، واقعا زنجیر نیست، اون حفاظهایی که ایجاد میشه، اون حفاظها قدرتمندتر بشن. انسان‌هایی تحت انرژی خاری از این واقع میشن که افسردگی داشته باشن، گریه کرده بیشتر گریه بکنن، گریه بکن باشن، اصطلاحاً آدمایی باشن که تقی به توقی میخوره گریه میکنن یا 24 ساعتی گریه زاری میکنن، لباس سیاه میپوشند، نپوشید این رو، و اینها باعث میشه، از من گفتن هست عزیزان، شما میخواد گوش بدید، میخواد گوش ندید. من وقتی چیزی رو بهتون میگم حتما علتی داره بهتون میگم. میتونید، من در زندگی خودم یادم نمیاد که حداقل 25 سال لباس مشکی پوشیده باشم، نه حتی در زمان تعزیه ها و زمان اصطلاحاً فوت اقوام هم میدونن من آدمی نیستم که لباس مشکی بپوشم. لباس مشکی جذب کننده انرژی است. وقتی شما لباس مشکی میپوشید در یک مجلسی که مجلس عزا و غم اینهاست، همه انرژی رو به سمت خودتون جذب میکنه و از اونجا میاد افسردن در افسرده میشید. پس سعی بکنید اینها رو رعایت بکنید. خب حالا بریم سراغ اولین راهی که از اون طریق این موجودات میتونن به زندگی شما وارد بشن. البته عرض کردم من اون برنامه چسبک و اون برنامه امولفارید رو هم در انتهای همین کلیپ خواهم گذاشت، اون رو هم برید حتما نگاه بکنید، خیلی مهمه. اولین راهی که این موجودات میتونن وارد زندگی شما بشن و حتی کسانی که در علوم غریبه اصلاً هیچ دستی در آتش ندارن، اینها خانه‌های آلوده. خانه‌های آلوده به چه صورت هستن؟ شما وارد یک خانه میشید، مثلا یه خونه رو اجاره کردید یا یه خونه رو خریدید که من دارم همین اسای دوستی رو دارم که ایشون وارد یک
به اصطلاح فضای کارگاهی میشه، 1 هکتار زمین، اما زیر این زمین ملکی است که متاسفانه آلودگی داره. حالا 2-3 مورد هست که من نمیتونم اینجا بگم متاسفانه، یا مکانهایی است که غصبی هست. عزیزان به شدت توصیه میکنم جاهایی که غصبی هست، جاهایی که به زور از مردم گرفتن دادن، چه میدونم با اوقاف و اینا، خیلی باید مواظب باشید. جاهایی که زیرش قبرستان هست، جاهایی که به اصطلاح مثلا بر فرض مثال اینجا یه رودخونه‌ای بوده، در اونجا اومدن کنار اون رودخونه رو ساختن و زمین اصطلاحاً خونه درست کردن. اینا رو خیلی مراقب باشید. معمولا اینجور خونه ها آلوده هستن و فقط برای شما بدبختی میارن، اهالی اون منزل. خیلی باید دقت بکنید. و یا مثلا جاهایی که زیرش زیرخاکی داره، این هم بسیار بسیار مهمه که باید دقت بکنید. این خونه ها خونه های آلوده‌ای هستن، خونه هایی هستن که وقتی شما وارد اون خونه ها میشید، ناگهان بعد از 1 ماه 2 ماه یا حتی کمتر یا شاید چند ماه بیشتر، ناگهان زندگیتون به هم میریزه. شما اینجور آدمی نبودید، اصلا وارد این مسائل نمیشید، یکو میبینید همه زندگیتون به هم ریخت. بعد حالا میخواد از اون خونه دست بردارید، نمیتونید. خونه رو میخواد بفروشید، نمیتونید. این یک منجلا به هر چی پا میزنید بیشتر توش غرق میشید. پس این خونه هایی که آلودگی دارن از گذشته. دومین مورد که میتونه راه نفوذ این نیروهای تاریک رو به زندگی شما باز بکنه، رفتن دنبال گنج است. متاسفانه من خیلی از عزیزان رو دیدم و در این سالها خب حالا براشون کارهای انجام دادیم و اینها، که بیشتر این عزیزان متاسفانه صدمهشون از دنبال زیرخاکی رفتن بدون هیچ دانشی است. نگاه بکنید عزیزان، شما چه بخواید، چه من بخوام، چه نخوام، این مسئله وجود داره. حالا شما چه بخواید، چه نخواید، چه بگید اصلا این مسئله دروغه، این مسئله وجودش حتمی است تا جایی که بنده تحقیق کردم و 100% هم همینه و وارد زندگی شما میشه. شما 24 ساعت میرید دنبال نمیدونم زیرخاکی و این طرف و آن طرف و دنبال این مسائل هم اصلا نیستید، یعنی بدون اینکه حسار بکنید و اینها، اصلا بدون اینکه قبل از اینکه نیش کلنگ رو زمین بزنید وارد اون منطقه میشید و این چسبک های اون نیروها به شما میچسبند و بدبختی هایی که پشت سرش میاد. و وقتی وارد زندگیتون میشید، این اتفاق بیشتر زندگی شما رو تحت تاثیر قرار میده. همین اساعه در شاید 1-2 ماه قبل کسی از آشناها که من ایشون رو میشناختم، یک خانمی بودن، شوهر خواهرشون به دلیل اینکه دنبال گنج و اینها میرفتن در عنفوان جوانی، متاسفم که این رو میگم، بدون هیچ دلیلی و در صحت و سلامت کامل از بین رفتن در عرض 2 هفته. و البته به ایشون اخطار قبلا داده بودن در رویاها، در رویای خانومش و اینها، ولی ایشون اصلا این خیالش هم، و حال اینکه ایشون کسی بود که دستی در قلم در علوم غریبه داشت و اصلا به خودش نمی آورد و میگفت کسی به من نمیتونه کاری بکنه و این متاسفانه اتفاق براشون افتاد. پس دومین مورد این هست که بسیار بسیار مهمه. سومین مورد که من این مورد رو در همین جا به اتمام میرسونم، این راه ها رو که حالا قسمت اولش باشه و یکی از مهمترین چیزهایی است که من شاید در برنامه گذاشتم، گفتم باز هم تاکید میکنم و به جد به خانم‌ها مخصوصاً به خانم‌های گرامی توصیه میکنم این رو شوخی نگیرید، رفتن دنبال طلسم برای مثلا معشوق یا این مسائل هست. متاسفانه امروزه عده‌ای آدم به درد نخور، من نمیدونم اسمش رو چی بگذارم، مثل این هوشمند ناهوشمند واقعا شرف اینها ندارند که در عین اینکه بی سواد هستن یک راه رو درست کردن برای اینکه بیان از مردم تلکه های بسیار بسیار گران قیمت بکنن و مردم رو نه تنها زندگیشون رو آلوده بکنن، بلکه مردم رو در یک چاهی هم بندازن که دوباره نتونن از اون چاه بیرون بیان و باعث میشن با یک چیزهایی مثل طلسم هرمافرودیت، نمیدونم چه اسمیه که گذاشتن روش، با زدن خون خودتون در اون نقش ها و باعث میشید که
متاسفم از اینکه این رو بهتون میگم دوستان، و این به جد و به شدت توصیه میکنم که این کارها رو نکنید. یا خود بنده متاسفانه در زندگیم در این 17-18 سال، شاید هم بالا 19 سال، شاید 18 سال، زیاد دیدم خانم هایی که رجوع میکنن برای بازگشت معشوق، طلسم چه میدونم این که خیلی جنسی سکسی به نظر برسن، یا چه میدونم دیگران براشون آب از لب و لوچه‌شون بریزه وقتی ایشون رو دیدن و نمیدونن واقعا با اینکه خودشون رو اسباب بازی قرار بدن برای یک سری نیرو، به جز اینها چیزی واقع نخواهد شد. شما به کسی که جلوی چشم دیگران نمیدونم سکسی و جذاب به نظر برسید، شاید 1 روز 2 روز 10 روز به نظر برسید، اما برای همیشه میرید تو یک چاهی پر از آتش. نه تنها خودتون نابود میشید عزیزان، پدر رو نابود میکنید، مادر رو نابود میکنید، اگر بچه دارید بچه رو هم نابود میکنید، اگر کسی با شما اولین رابطه جنسی رو بگیره اون رو هم نابود میکنید. اینا رو خیلی مد نظر داشته باشید. یا خانم هایی که مرتباً دنبال گرفتن دعا، دنبال گرفتن طلسم، دنبال سحر کردن این و اون هستند، به جد توصیه میکنم دست از این کارها بردارید عزیزان. انسان سری که درد نمیکنه رو دستمال نمیبنده. حتی سرتون درد میکنه راه داره، راهش این نیست که برید دنبال این چیزها، و متاسفانه آدم کاربلد هم نداریم. شما در هر میلیون 5 نفر کاربلد پیدا نمی کنید که وقتی میرید جاش یا شما رو باز بداره یا یک راه درست بهتون نشون بده. میگه بله بیار مثلا 100 میلیون، 50 میلیون، 200 میلیون، مثل اون ناهوشمند تیای شیاد بیاره 500 میلیون بگیره و بگه خونت رو بذار رو این، نمیدونم سنگ کریستال رو این کن، و شما آلوده اندر آلوده بشید. عزیزان دوستان، من شاید در این کانال بیش از همه چیز به شما هشدار دادم، شما رو از خیلی از راه‌ها منع کردم. شاید خیلی ها به ما خورده بگیرن که شما کانالتون آموزشی است، یا کانال مثلا کانال رد فلگ، یک کانال اصطلاحاً بازدارنده هست. آنقدری که شما در علوم غریبه نیاز به آموزش‌های بازدارنده دارید و نیاز به دانستن خطرات دارید، نیاز به دستورات انجامی برای به دست آوردن ندارید. دلم میسوزه به حال هموطنانم، همزبانانم. میبینم در چه زندگی هایی به سر میبرند. خدا شاهد دلم میسوزه. عزیزان، به خودتون رحم بکنید، به خودتون نگاه بکنید، خودتون رو از این مسائل باز بدارید. شاید خیلی جای من باشن میگن آقا بذارید مردم فردا میان برای من پول میدم و من این کارا رو انجام میدم، اما من دلم به حال مردم میسوزه، به حال هموطنان همزبانانم میسوزه. لطف بکنید عزیزان، وقتی که سرتون درد نمیکنه دستمال رو سرتون نبندید، خودتون رو آزار ندید، فرزندانتون، پدرتون، مادرتون. خدا شاهده در این علوم غریبه چیزهایی دیدم، باور بکنید. حالا انشالله در کانال رادیو ماورا داستانهاش رو یکی یکی برای شما خواهم گفت. به فکر خودتون باشید، به فکر زندگیتون باشید، زندگیتون رو بگذارید تا میتوانید به حال طبیعی سیر بکنه. امیدوارم بهترین ها نصیبتون بشه. حالا در برنامه‌های آینده دوباره یک سری از راه‌های دیگر رو خواهم گفت و انتهای همین برنامه 2-3 تا برنامه از حتما اونها رو ببینید و اونایی هم که مشکل دارن برنامه رفع چسبک رو انجام بدن، انصراف رو انجام بدن، الافاریت رو انجام بدن. خیلی از عزیزان انجام دادن. اینها به عنوان یک گنج هایی است که به رایگان در اختیار شما قرار دادم و ازش استفاده بکنید. امیدوارم بهترین ها نصیبتون بشه. در کانال رادیو ماورا هم داستان زندگی بنده قسمت اولش رو گذاشتیم، انشالله برید اون رو هم ببینید، برای دیگران هم بفرستید. به زودی انشالله قسمت های بعدی برای شما گذاشته خواهد شد. عزیزانی هم که میخوان داستان‌های زندگی خودشون رو برای ما بفرستن از امور ماورا و طبیعه، میتونن از راه تلگرام که بر روی تصویر واقع شده از اون طریق برای ما کانالشون داستانشون ارسال بکنن به تلگرام، که حالا ما میتونیم صوتشون رو بگذاریم در اختیار دیگران و یا بازگویی بشه دوباره داستانشون. بهترین ها نصیبتون بشه. تا برنامه آموزشی دیگر، تا لایو آموزشی و پرسش پاسخ دیگر، دادار پایدار، یار و یاور شما گرامیان.